چقدر زود بارسا به گل اول رسید. هتریک فران تورس. بارسا راه گل زدن به والنسیا رو خیلی خوب پیدا کرده تو این فصل. بارسا حالا میره یامال وینگران و فران تورس دوباره تک مهاجم خیلی زود گل میزنه. خود فران تورس گل موقعیت فرصت برای رافینیا میتونه بکاره و برای یامال بغل پای یامال و یکی دیگه گل نشد. حالا تو به برگشتی گل میشه. مدافع موقع برای فرمین لوپز و اینم گل سومه. برای هتریک کردن فران